سلام. تو این ویدیو میخوام به تمام سوالهایی که این روزا ذهن استخراج کننده نات کوین رو درگیر کرده جواب بدم. پس تا ادامه ویدیو رو بهت پیشنهاد میکنم با من همراه باشی. به کانال خودتون تکابات خوش اومدید. علیرضا هستم با یک ویدیو دیگه در حوزه ارزهای دیجیتال در خدمت شما عزیزان هستم. به احتمال زیاد همه شما شنیدین که تاریخ 27 اردیبهشت، یعنی یکی دو روز آینده، صرافی‌های بایننس، OKX و بایبیت قرار نات کوین رو لیست بکنن و نات کوین بعد از ماها انتظار قرار قیمت گذاری بشه. حالا این وسط برای ما ایرانی‌ها خیلی حائز اهمیت هستش که بدونیم چجوری موجودی نات کوینمون رو از داخل ربات بیرون بکشیم، به داخل ولت شخصی ببریم یا داخل صرافی بفروشیمش یا استکش کنیم یا سرمایه گذاریش بکنیم و اصلا چجوری به ارز رایج مملکتمون که همون ریال هست چجوری اینو باید تبدیلش بکنیم. توی این ویدیو میخوام به تمام این سوالا جواب بدم. خب تو قدم اول ما باید وارد ربات تلگرامی نات کوین بشیم. خب همونجور که شما بلدین بیاین داخل تلگرام، ربات رو باز میکنید، این گزینه اوپن رو که بزنید یه پیغامی میده استارت رو که بزنید، بعد از شما میخواد که ولتتون رو کانکت بکنید. قبل از همه چیز یه چیزی بعد بهتون بگم که ببین من اصلا در حال حاضر نات کوینی ندارم، چون من جز کسایی بودم که نات کوین رو شوخی گرفته بودم و اصلا سراغش نرفتم. در حال حاضر موجودی نات کوین من صفره و این ویدیو فقط جهت آموزش برای شما عزیزان تدارک دیدم. خب بعد از اینکه استارت رو زدید، اینجا ازتون میخواد که والت رو کانکت بکنید. کانکت والت رو میزنید. اینجا یه نکته خیلی مهم داره دوستان عزیز، به هیچ وجه من الوجود والت تلگرام رو انتخاب نکنید، چون اولا که والت تلگرام با شماره‌های ایرانی مشکل داره و تحریمه. خب بعضیاتون هم هستن همونجوری که تو ویدیوهای قبلی بهتون گفتم اومدید با یه شماره مجازی، یک شماره حقیقی خارجی اکانت تلگرامتون رو فعال کردین. خب قاعدتاً ولت تلگرامتون هم در حال حاضر قابل دسترسی هستش، کار میکنه. اما این یه چیزی بهتون بگم، بعداً ممکنه تو KYCش گیر بکنید و داراییتون بلوک بشه. خب خیلی کم ریسک تر و منطقی تر هست که اصلا سراغ ولت تلگرام نرید. چیکار باید بکنید؟ از ولت خود ارز تان یا همون تان کیپر باید استفاده بکنید. خب لازمش هم اینه که شما اول تان کیپر رو از داخل گوگل پلی دانلود بکنید. من لینکش رو داخل دیسکریپشن براتون میذارم، به اشتراک میذارم. بعد از اینکه ولت رو نصب کردین و یک اکانت توش ساختین، دوباره برمیگردین مراحل قبل رو انجام میدین. اینجا کانکت والت رو بزنید، تان کیپر رو انتخاب میکنید، کانکتش میکنید. حالا از شما میخواد که یه اثر انگشت یا رمزی که به ولت دادید رو بزنید. اینجا میبینید که با این پیام مواجه میشید، ولت کانکت شد و دوباره وارد ربات تلگرامی نات کوینتون میشید. خب حالا اینجا چی داریم میبینید؟ اون بالا آدرس کیف پول تان کوینتونه، به این معنی که ولتتون به ربات وصل شده و یه گزینه استک، اون کسایی که موجودی نات کوین دارن یه گزینه استک براشون فعاله. شما از طریق این گزینه میتونید موجودی تمام موجودیتون یا بخشی از موجودیتون رو استک بکنید، سرمایه گذاری بکنید به حدود 30 روز و تو این مدت شما اصلا موجودیتون رو نمیتونید دست بزنید، اما بعد از این مدت 30 روز یک مقداری سود مثل همین سرمایه گذاری کردن پول داخل بانک، یه مقداری بهتون سود تعلق خواهد گرفت. اگر هم که نمیخواید کاری بکنید که وایسید تا بعد از اینکه نات کوین داخل صرافی ها لیست شد، یک گزینه زیاد به احتمال زیاد اضافه خواهد شد برای برداشتن، برای برداشت کردن. گزینه ویدرا فعال خواهد شد و شما میتونید موجودیتون رو به کیف پول تان کوینتون انتقال بدید. اما یه نکته این وسط خدمت رو عرض بکنم، ببینید نات کوین بر بستر ارز دیجیتال تان هست، پس قاعدتاً تراکنش‌هاش برای خرید و فروش و انتقال دادن نات کوینتون از موجودی تان کسر خواهد شد. به خاطر همین خاطر من بهتون پیشنهاد میکنم همین الان یک واحد تان کوین رو خریداری بکنید و به
کیف پول تانکیپرتون اضافه بکنید تا بعد از اینکه موجودی نات کوینتون اومد داخل کیف پول تانکیپر، اگه خواستید انتقالش بدید به صرافی یا جای دیگه، اون فی تراکنش رو بتونه براتون پرداخت بکنه. خب این از این. خب حالا سوال اصلی اینه که آقا ما چجوری میتونیم اصلا این موجودیمون رو به ریال تبدیل بکنیم؟ خب در قدم اول ببینید این نات کوین قراره توی صرافی‌های لیست بشه که با ما ایرانی‌ها مشکل دارن و ما نمیتونیم مستقیما با مشخصات خودمون وارد این صرافی‌ها بشیم و مبادله داشته باشیم. یه چیزی که خیلی برادرانه، خیلی دوستانه میخوام خدمتتون عرض بکنم، دوستان تا لیست شد خواهشاً نرید بفروشید. چرا؟ ببینید تا لیست شد خیلی از افراد هجوم میارن که نات کویناشون رو بفروشن و یک دامپش قیمتی شدیدی ایجاد خواهد شد همون اول کار. خب وقتی که دامپ شد خیلی از افراد از جمله خود من که میخوام این کار رو انجام بدم، تو قیمت پایینتر از قیمت لیست شدنش تو صرافی ها میان شروع میکنن به خرید کردن. میبینید که طی 1 ماه الی 2 ماه آینده قیمتش رشد خواهد کرد و به بالاتر از قیمت لیست شدنش تو صرافی ها خواهد رسید. اونجا فرصت خوبیه که نات کوینتون رو بفروشید. خب حالا این نات کوین اصلا برای دنیای وب 3 و متاورس، پروژه های وب 3 و متاورسی در واقع تدارک داده شده و آینده خیلی خوبی خواهد داشت. اگه کاریش نداری به نظر من هولدش کن، چند سال دیگه برو سراغش. اگرم که فقط برای اینکه سریع بفروشیش اومدی در واقع استخراجش کردی، بگذار این دامپ قیمتی رو تجربه بکنه و بعد از اون یک رشد خوبی انجام بده. تا اون موقع هم یعنی تا 1-2 ماه آینده بعد از لیست شدنش تو این صرافی بایننس، اوکی بیت و بای بیت، به احتمال زیاد صرافی های ایرانی هم خواهند آمد، یعنی پاشون جلو خواهند گذاشت برای لیست کردن نات کوین که شما خیلی راحت اونجا میتونید نات کوینتون رو از کیف پول تانکیپرتون انتقال بدید به اون صرافی ایرانی و در ازاش ریالی که میخواید رو دریافت خواهید کرد. خب اینم از این دیگه، نکته‌ای نمون که خدمتتون عرض نکرده باشم. دوستان عزیز اگه ویدیو رو دوست داشتی خواهش میکنم لایک و بکوب، حمایت شما خیلی به ما انرژی میده. چنل من اگه سابسکرایب نکردی خواهش میکنم سابسکرایبش کن، دکمه زنگوله‌ش هم بزن تا از ویدیوهای مهم و این چنینی جا نمونی دوست عزیز. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدای منان میسپارم. همیشه موفق و پرسود باشید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.